سلام، وقتتون بخیر. تو این ویدیو میخوایم در رابطه با ابزارهای فرم سازی و ولیدیشن توی بلیزر با هم دیگه صحبت بکنیم. من الان اینجا یک فرم دستی دارم. چرا اسمشو گذاشتم دستی؟ چون خب همشش دستی انجام شده و یک ولیدیشن ساده هم براش گذاشتم. چطور؟ وقتی که روی این تایید کلیک میشه میاد تو این کد ما اینجا میاد همه این در واقع مدل ها یا اینپوت ها رو بررسی میکنه و اگر اون نیازی که من داشتم، مثلا اینجا گفتم نباید خالی باشه، گفتم اگر نیم خالی مثلا بود بیا ارورمون رو مثلا این مقدار رو پر کن، اگه فامیلی خالی بود بیا این مقدار رو پر کن، اگه نمیدونم تاریخ تولد خالی بود بیا این مقدار رو پر کن. و بعدش توی یو آی هم گفتم حالا ارور منو اگر خالی نبود بیا اون بالا نشون بده. و هر کدوم از اینا هم خب بایند کردم به کلاس فرم مدلم دیگه. فرم مدل هم 3 تا پروپرتی بیشتر نداره. یه خیلی چیز ساده که فقط نشون بدم شما به صورت دستی توی بلیزر میتونی فرم طراحی بکنی و تو بحث ولیدیشنش خیلی باید زحمت بکشید تا فرمت خیلی قشنگ بشه. الان من این فرم رو اجرا کردم، شما ببینید مثلا من اینو خالی میذارم و مثلا تایید رو میذارم. ببین اینجا ارور رو برای من میزنه. دقیقا همون چیزهایی که من طراحی کردم اونجا برای من میذاره. مثلا نام رو وارد کنید، نام خانوادگی رو وارد کنید، بعد زیر هم نیست، باید زیر هم بکنم و کلی کد باید بزنم تا این ولیدیشن ها انجام بشه. به جای این کارا خود بلیزر یه ابزار فرم سازی و ولیدیشن خیلی خوبی برای ما قرار داده و ما میخوایم اونو اینجا ببینیم چطور کار میکنه. من الان این فرم دستی رو درست کردم، حالا میخوام از فرم ولیدیشن خود بلیزر استفاده بکنم. چطور؟ این دیو من میبندم، این فرم دستی مونه. من الان میخوام از در واقع از کامپوننتی به نام edit form استفاده بکنم توی بلیزر. اول یه دیو جدا درست میکنم، کلاسش رو میکنم دیفلکس فلکس کالم p2 justify content center align item center. خب اینا چیزای بوتسترپی هست دیگه. تا اینجا اوکی. من اومدم فقط چیدمانش رو درست کردم. حالا میخوام به جای این فرم سازی که من اینجا دستی انجام دادم از ادیت فرم بلیزر استفاده بکنم. ما توی کد بیهایندمون یه دونه فرم مدل داشتیم دیگه، یه دونه آبجکت نیو داشتیم که اینجا اومدیم اینا رو بهش بایند کردیم. مثلا گفتیم نامو بایند کن به اون کلاس فرم مدلمون توی پروپرتی نیمش، فامیلی هم همینطور، بیردی هم همینطور. الان اینجا میخوایم از ادیت فرم بلیزر استفاده بکنیم. میایم اینجا یه کامپوننتی هست به نام ادیت فرم. توی ادیت فرم ما مستقیم باید به مدلمون وصلش بکنیم. کدوم مدل؟ همون مدلی که ما اینجا داشتیم دیگه توی ادیت فرممون. پس برای ساخت فرم از طریق بلیزر حتما باید یک مدل برای فرمتون درست بکنید و بعد اونو مستقیم بهش بایند بکنید. پس اینجا میگم ادیت فرم کن، میگه حالا مدل این فرم چیه؟ مدل من خب همون فرم مدلمه دیگه. مدل رو تا اینجا تعریف کردم. وقتی که مدل رو تعریف کردم شما دیگه اینجا میتونید تمام این کدا رو اینجا بزنید. من الان اینجا مثلا اینا رو میزنم تا اینجا، کلش رو میزنم دیگه تا اینجا، تا دکمه آخرش که تایید رو اینجا میذارم. فقط جای اینپوت ها باید از یک کامپوننت آماده دیگه بلیزر استفاده بکنید به نام اینپوت که شما بزنید ببینید کامپوننت که ادساین داره یعنی برای بلیزره. ببینید بستگی به نوع اینپوتتون اینجا باید نوع اینپوت ها رو مشخص کنید. ببین اگه تکستیه تکسته، اگه فایلیه فایل، اگه عددیه، اگه رادیویه، اگه سلکته، اگه چک باکسه، اوکی. پس از اینپوت های HTML استفاده نباید بکنید، از اینپوت های بلیزری باید استفاده بکنید که تهش باز رندر میشه به اینپوت های HTML ولی با قابلیت های بیشتر. من چون نیم و فامیلی و بیردیم استرینگ از نوع اینپوت تکست استفاده میکنم. تا اینجا اوکی. من فرقاشو اینجا کامل میگم دیگه. اینجا من به این شکل میبندمش و بعدش یه چیزی داره به اسم bind value که دقیقا مثل bind همین جای ما میمونه دیگه. اینجا ما چجوری bind کردیم؟ گفتیم bind کن، اینجا میگیم bind value کن. میگه به چی bind value بکنم؟ میگم به فرم مدلمون دات مثلا name. درسته؟ اینجا از نوع فامیلیه دوباره میکنیم input text
اینم bind value میکنیم. bind value به چی میگه bind value کنم؟ فرم مدلم به فامیلی. عین همینم برای بیرده هم انجام میدم. اینجا میگم بیرده. تا اینجا اوکی، ما داریم کم کم فرم رو میسازیم. حالا توی بحث دکمه دیگه شما اینجا نباید مستقیم دکمه رو بزنید، فقط تایپ دکمه رو میکنید از نوع سابمیت، مثل فرم سازی خود نیتیو HTML میمونه دیگه. و بعد اینجا توی ادیت فرمتون یه گزینه سابمیت داره، ببینید سابمیت داره و اینجا باید اون متدتون رو بهش بدید که هر موقع سابمیت شد بره اجرا بکنه. من اینجا یه متد درست میکنم به اسم async task on submit form. میگم که برو اینو صدا بکن on submit form. این فرم الان دقیقا کار همون فرم بالایی رو میکنه. من اینجا یه دونه چیزم بزنم، یه دونه بوردرم بذارم براش، بوردر 1 پدینگ هم که باشه. الان نگاه بکنید نتیجه رو. به نتیجه یکیه. حالا اینایی که میدید نذاشته به خاطر اینکه فرم کلاساشو نداشتم. من اونا رو هم میذارم که دقیقاً ببینید یکیه. من کلاسای بوتسترپیشو نداشتم، برای همین قشنگ نشون نداده. پس میگم کلاس، ببین حتی کلاس هم میگیره، یعنی مشکلی نداره. فرم کنترل اینم کلاس فرم کنترل، اینم کلاس فرم کنترل، یه دونه هات ریلود. ببین دقیقا این همون شد. پس ما الان دو تا فرم داریم که به دو روش مختلف درست شد. یه فرم دستی که خودمون انجام دادیم، یه فرمی که از طریق کامپوننت بلیزر درست کردیم. حالا مزیتش چیه؟ من الان اینجا توی آن سابمیت هم یه دونه بریک پوینت میذارم که ببینید همون اتفاق داره میفته. اوکی، حالا میخوایم ولیدیشن بذاریم. مزیت این کار توی بحث ولیدیشنش است. تا اینجا همون کارا رو میکنه، حالا اون مزیتش رو میخوایم استفاده کنیم. ولیدیشن چطور کار میکنه؟ ما توی انتیتی فریمورک گفتیم یه سری اتریبیوت داریم به نام دیتا آنوتیشن که من اینجا پیجش رو باز کردم. شما اگه سرچ بکنید کامپوننت مدل دیتا آنوتیشن، اینجا لیست شد سایت مایکروسافت برای شما میاره. ما یه تعدادی دیتا آنوتیشن داریم برای کارهای مختلف. مثلا ببینید فون، این در واقع ولیدیشن فرم. اگر تلفنشو یه چیزی غیر از تلفن بزنه، اینجا ولیدیشن انجام میشه و خطا میده بهمون. یا مثلا رنج، مثلا یه عددی رو باید بین 1 تا 10 بزنه، اگر 11 بزنه بهمون خطا میده. ریکوایرد ولیدیشنی هستش که برای چک کردن خالی بودن به کار میاد. اینا همه برای دیتابیس طراحی شده. توی انتیتی فریمورک ما اینا رو توضیح دادیم، ولی اینجا توی ولیدیشن هم میتونیم ازش استفاده بکنیم. در اصل مایکروسافت از اینا داره دو منظوره استفاده میکنه. ماکس ولیو، شما میتونید بگید حد اکثرش چقدر باشه. مین ولیو، ببینید تمام چیزها رو داره. طول استرینگ چقدر باشه، استرینگ لن. ببینید من الان جای کد اینجا که گفتم دستی، اینجا من کد زدم گفتم ولیدیشن کن حتما استرینگ با اگر خالی بود یا نه. اینجا میام توی مدلم اتریبیوت های ریکوایرد میزنم. یعنی چی؟ یعنی این نباید خالی باشه. این ریکوایرد یوزینگش هم که اینجا مشخصه دیگه، سیستم کامپوننت مدل دیتا آنوتیشن. اینجا میزنم ریکوایرد تا اینجا اوکی. اینجا میزنم ریکوایرد. آقا هیچ کدومش نباید خالی باشه. الان ولیدیشن رو من اعمال کردم، ولی اگر اینجا دوباره بزنم اون ولیدیشن اعمال نمیشه. چرا اعمال نمیشه؟ الان بهتون میگم. ببینید من اینجا خالی گذاشتم، تایید کردم، باز اومد اینجا هیچ ولیدیشن انجام نشد. چرا اعمال نشد؟ چون که اینجا توی ادیت فرممون ما دو تا آن سابمیت داریم. یه دونه آن سابمیت، یه دونه آن ولی آن valid submit آن invalid submit. invalid یعنی اگر invalid بود برو اون متد رو صدا کن. آن valid submit یعنی اگه valid بود برو اون متد رو صدا کن. آن submit هم که کلا اصلا ولیدیشن رو چک نمیکنه. پس من میگم آن valid submit یعنی برو ولیدیشن رو چک کن، اگر valid بود بعد بیا اعمال کن آن submit رو صدا کن. دیگه اینو برمیداریم. اینجا در صورتی که ولیدیشن انجام شد و ولید بود میره این متد آن سابمیت رو اجرا، یعنی اصلا تو این متد نمیاد اگر ولیدیشنمون انجام
نشه. این یکم ببین ما بدون اینکه هیچ کدی بزنیم، بدون اینکه اینجا ببینید چقدر ما کد زدیم تا تونستیم چک کنیم همه رو، ولی اینجا خیلی راحت ولیدیشن رو داره خود بلیزر برامون انجام میده. باز هم من اگه بزنم فکر نمی‌کنم، چون الان کارمون ناقصه. من ببینم یعنی اجرا میشه، فکر نمی‌کنم اجرا بشه. ببینم بازم اومد ولیدیشن انجام نشد. چرا انجام نشد؟ چون ما اینجا اتریبیوت های دیتا آنوتیشن زدیم. اینجا باید بهش بگیم که آقا نوع ولیدیشن تو دیتا آنوتیشنه. چطور اینو بهش بگیم؟ کافیه داخل این ادیت فرممون، یعنی اینجا، حالا اینجا باشه یا اینجا باشه مهم نیست، مهم اینه که توش باشه، یه تگی داره به نام دیتا آنوتیشن ولیدیتور. اینو که شما بذارید میفهمه که باید بره از طریق اتریبیوت هایی که توی دیتا آنوتیشن مدل فرمتون گذاشتید ولیدیشن رو انجام بده. الان میره ولیدیشن رو دیگه برای ما خودش خودکار انجام میده و به کاربر خطا میده دیگه. از حتی متد ما رو توی سابمیت صدا هم نمیکنه. ببینید اینجا رو من الان اینجا هیچی نداشتم، خالیه. اوکی، یه تایید ببینید قرمز کرد براش، دورش رو قرمز کرد. میبینید حتی توی اینجا من بریک پوینت هم گذاشتم، حتی این تو هم نیامد، حتی یعنی به برنامه حتی زحمتی نداد بیاد توی این. تا اینجا اوکی. اما حالا میخوایم خطا رو ببینیم، میخوایم به یوزر خطایی که داشته و وارد نکرده، در واقع چرا ولید نشده رو هم نشون بدیم. یک کامپوننت دیگه داخل ادیت فرم داره به نام ولیدیشن سامری یا خلاصه ولیدیشن. اینو شما بذارید هر جا بذارید توی اون بخش کل پیام‌های خطا رو به کاربر نشون میده. من اینو گذاشتم ولیدیشن سامری. اوکی، الان اگر اینو بزنم ببینید اینجا خطاها رو میده، منتها این پیام‌های دیفالتشه. میبینید name field required، در واقع این خطایی که تو اون required وجود داره. حالا میخوایم این رو هم تغییر بدیم، یعنی بگیم آقا به جایی که این خطا رو بنویسی برو اون خطایی که من میخوام بنویس. باید چی کار بکنیم؟ توی این اتریبیوتمون اگر پرانتز رو جلوش باز بکنیم یه چیزی داره به نام error مسیج. شما میتونید یک مسیج اختیاری برای این اتریبیوت و پروپرتیتون قرار بدید. پس میشه error مسیج، مثلا نام نباید خالی باشد. من الان برای نیم یه error مسیج شخصی و ویژه براش نوشتم. حالا ببینید الان من بزنم ببینید اون پیامی که من گذاشتم رو دیگه نوشت. مورد بعدی اینه شما میخواید این پیام رو این بالا نشون ندید، میخواید مثلا زیر نام نشون بدید. برای این کارم یک کامپوننت دیگه داره به نام، اسمش یادم رفته، ببینم، validation message. یه کامپوننتی به نام validation message. منتها به این validation message شما باید بگید که بره کدوم خطای پروپرتی رو بهش نشون بدید. توش یه چیزی داره به نام for. توش باید به این شکل بگید. ببینید اینجا باید بهش بگید که برو for مدلم رو برای مثلا name رو نشون بده. اوکی، از نوع اکسپرشن هستش. ببینید از نوع فانک هست. اینجا رو ببینید فانک، توی ویدیو فانک توی اسکریپشن میذارم. ببینید فانک چی بود؟ یعنی هیچ ورودی نداره، فقط یه خروجی از ما میخواد. یه خروجی از ما میخواد و از نوع استرینگی از ما میخواد که خروجی ما هم از نوع نیمه. من اینجا گفتم برو خطا رو نشون بده. کجا نشون بده؟ زیر اینپوت هم گذاشتم دیگه. پس میره زیر اینپوت نیمم این خطا رو هم برای من نشون میده. الان ببینید من این خطا بزنم ببینید زیر نیم هم اومد اون پیام رو برای من نشون داد. مورد بعدی اینه که یه وقت هست شما میخواید این رو مثلا میگم استایل بندی کنید. مثلا آقا قرمز نباشه، سبز باشه، زرد باشه، آبی باشه، یا مثلا فیلدی که خطا خورده پشتش یه رنگ دیگه باشه. این استایل بندی چطور انجام میشه؟ اگر من اینجا F12 رو بزنم و اینو اینسپکت بکنم ببینید خود بلیزر اون کامپوننت هایی که اینولید هستند رو یک کلاسی بهش اضافه میکنه به نام اینولید و یک اتریبیوتی هم اینجا بهش اضافه میکنه به نام آریا اینولید. شما روی اینها میتونید چیز بزنید، CSS بزنید.
من الان CSS این اول بهتون نشون بدم کجاست. ببینید توی خود بلیزر روت CSS سایت که شما برید اینجا ببینید خودش CSS رو زده. ببینید این ولیدیشن مسیج، اما ولیدیشن مسیجی که اونجا براتون بوده، میبینید اینجا خودش گفته مثلا من اینو میکنم یلو. اوکی، الان ولیدیشن های من میشه زرد، در واقع دورش میشه زرد سولید 1 پیکسل. اوکی، ببینید دورش شد زرد. تمام اینها رو شما میتونید استایل بندی بکنید. CSSش اونور هست، میتونید استایل بندی. این از استایل. مورد بعدی این که شما میتونید ولیدیشن های سفارشی خودتون رو بنویسید. برای مثال من اینجا یک کامپوننتی دارم، یک ورودی دارم به نام تاریخ تولد که میخوام ورودیش از نوع تاریخ فارسی باشه. پس الان میخوام یک ولیدیشن درست بکنم که تاریخ فارسی رو ببینه آیا درست وارد شده یا نه. چطور؟ من قبلا اینو گفتم، ما یک نوگت پکیجی داریم به نام md.persian. آقای محمد دایان درست کرده، خیلی چیز خوبی هستش. فکر میکنم باید بزنم. بله، md.persian datetime. این کارش کار با دیتاهای تاریخ فارسی است برای تبدیل کردن و این چیزا. من اینو نصب بکنم. خب نصبش انجام شد. حالا میخوام یک اتریبیوت ولیدیشن سفارشی برای خودم درست بکنم. ما اینجا یه سری اتریبیوت آماده داشتیم، اتریبیوت های دیگه هم هست دیگه که من اینجا گفتم دیگه، اتریبیوت های زیادی هست. ببینید مثلا رنج و ماکس و مین و اینجور چیزا هست. حالا میخوایم یک اتریبیوت سفارشی درست بکنیم. چطور؟ یک کلاس درست میکنیم اول به نام مثلا Persian date attribute. این اتریبیوت آخرش رو بچه‌ها حتما بذارید که بدون اتریبیوت و خود سی شارپ این اتریبیوت رو موقع استفاده حذف میکنه. یعنی شما وقتی بخواید اتریبیوتش رو بذارید این Persian date رو فقط برای شما میاره، حواستون به این باشه. و این کلاس رو از کلاسی به نام validation attribute از یوزینگش هم که سیستم کامپوننت دیتا آنیشن ارسپری میکنه. وقتی ارسپری بکنید شما یک متدی رو باید override بکنید به نام on validation is validation. اوکی، یه متدی به نام is validation. اگر ترو برگردونه ببینید بولیان برمیگردونه دیگه، بولیان برمیگردونه، ورودیش هم آبجکت. این آبجکت در از همون پروپرتی هستش که اتریبیوت رو بالاش میذارید خودکار میفرسته تو این آبجکت، میفرسته تو این متده. اگر ترو برگردونه یعنی ولیده، اگر فالس برگردونه یعنی ولی نیست. حالا من چطور بیام بررسی بکنم که این ورودی که پروپرتی من داره آیا تاریخ فارسی هست یا نه؟ یه پرشین دیت تایم اینجا من میسازم به نام pdt مساوی دیفالت میذارم، مساوی دیفالتش میذارم. اوکی، بعد میگم که بول رز یا کن کانورت، آیا این استرینگ میتونه تبدیل بشه یا نه، مساوی است با ولیو من دات تو بذار ببینم پرشن دیتا یه چیزی به اسم پارس فکر کنم داره. پارس، بله پارس داره، ترای پارس داره دیگه. ترای پارس میاد سعی میکنه که تبدیل کنه، اگر تونست تبدیل کنه ترو برمیگردونه، اگر نتونست فالس برمیگردونه. یه دونه اوورلود داره که از نوع استرینگی از ما میگیره، از نوع استرینگی از ما میگیره و بعدش هم اون سپریتورش هم باید درش تقسیم کنیم که دیفالت خودش منفی در واقع اسلش و بک اسلش و این چیزا رو داره. پس خیلی چیز آماده ایه و میتونیم استفاده کنیم. میگیم این ولیو رو دات تو استرینگش رو به ولیو، چون از آبجکته ولی من میدونم که استریبیوت هم استرینگی دات تو استرینگ میکنم. اگر از اینو میفرستیم و بعد یه اوت هم باید بهش بدیم که اون تبدیل شدهشو بده توش دیگه، مثلا pdt که اینجا درست کردیم. این pdt ازت کاری نداره، فقط میخوام ببینم تبدیل میشه یا نه. اگر میشد این نتیجه رو باید برگردونیم return can convert. پس چی شد؟ اگر قابل تبدیل بود ترو شد، ترو برمیگردون. اگه قابل تبدیل نبود فالس. پس ما الان یک ولیدیشن تاریخ فارسی درست کردیم. حالا چطور توی این فرم مدل استفاده کنیم؟ عین بقیه، هم required باشه و هم Persian date. ببینید اون اتریبیوت تهش رو بچه‌ها برداشت. Persian date اتریبیوت تهش رو برداشت. گفتم اون اتریبیوت داره تهش ولی برداشتش. اوکی،
الان من ولیدیشن پرشن دیت هم گذاشتم. حالا اینجا مسیج هم میتونیم بذاریم. ببینید اینجا ارور مسیج هم داره دیگه، چون از اتریبیوت ولیدیشن مادر ارث ولی کردیم. میگم تاریخ فارسی به درستی وارد نشده است. این ولیدیشن هم گذاشتیم. حالا میریم سراغ فرممون و چکش میکنیم. خب من اینو میزنم عباس حسنزاده، تاریخ رو میزنم مثلا یک الکی میزنم. اوکی، ببینید اومد زردش کرد، چون من CSS زده بودم زرد کنه. این دوتا رو سبز کرد یعنی اوکی، و پیام اینجا به من نشون داد. خسته نباشید تا ویدیو بعد.